لیتیوم، طلا، مس، گاز، نفت. افغانستان 3 تریلیون دلار منابع زیرزمینی داره. اما سوال اینه چرا با این همه ثروت یکی از فقیرترین کشورهای دنیاست؟ و مهمتر از همه چرا ابرقدرت‌های جهان الان دارن برای این سرزمین رقابت میکنن؟ تو این ویدیو 9 دلیل علمی و اقتصادی رو بررسی میکنیم که نشون میده افغانستان چطور میتونه به یکی از ثروتمندترین کشورهای دنیا تبدیل بشه. شماره 6 واقعاً باور نکردنیه و میتونه کل صنعت تکنولوژی جهان رو تغییر بده. اولین دلیل و شاید مهمترین دلیل ذخایر عظیم لیتیوم افغانستان است. لیتیوم چیه؟ لیتیوم یک فلز سبک و بسیار ارزشمنده که در تولید باتری‌های قابل شارژ استفاده میشه. هر گوشی هوشمند، لپتاپ، خودروی برقی و سیستم ذخیره‌سازی انرژی خورشیدی نیاز به لیتیوم داره. بر اساس گزارش‌های زمینشناسی ایالات متحده آمریکا که در سال 2010 منتشر شد، افغانستان ممکنه بزرگترین ذخایر لیتیوم جهان رو داشته باشه. این ذخایر عمدتاً در ولایات غزنی، نیمروز و هرات قرار دارند. چرا لیتیوم انقدر مهمه؟ چون دنیا داره از سوختهای فسیلی به انرژیهای تجدیدپذیر منتقل میشه. خودروهای برقی، سیستمهای خورشیدی و فناوری‌های سبز همه به باتری‌های لیتیومی نیاز دارن. تقاضا برای لیتیوم تا سال 2030 حداقل 4 برابر میشه. الان بیشتر لیتیوم جهان از استرالیا، شیلی و چین تأمین میشه. اما اگه افغانستان بتونه معادن لیتیومش رو استخراج کنه، میتونه بازار جهانی رو کنترل کنه و به یک ابرقدرت اقتصادی تبدیل بشه. ارزش این ذخایر چقدره؟ برخی تخمین‌ها میگن ارزش لیتیوم افغانستان بین 1 تا 3 تریلیون دلار باشه. این رقم معادل کل تولید ناخالص داخلی کشورهایی مثل ایتالیا یا کانادا است. اما مشکل چیه؟ استخراج لیتیوم نیاز به سرمایه‌گذاری سنگین، تکنولوژی پیشرفته و ثبات سیاسی داره. افغانستان هنوز این شرایط رو نداره، اما اگه بتونه این موانع رو برطرف کنه، آینده‌اش درخشانه. دومین دلیل معدن مس عینک در ولسوالی لوگر است. این معدن یکی از بزرگترین معادن مس کشف نشده جهان محسوب میشه. بر اساس بررسی‌های زمینشناسی، این معدن حدود 12 میلیون تن مس ذخیره داره. ارزش اقتصادی این معدن بین 50 تا 88 میلیارد دلار برآورد شده. مس چرا مهمه؟ مس یکی از فلزات حیاتی برای صنعت برق، ساختمانسازی، الکترونیک و خودروسازیه. بدون مس هیچ سیم برقی، موتور الکتریکی یا تراشه کامپیوتری نمیتونه ساخته بشه. تقاضای جهانی برای مس در حال افزایشه، به ویژه با رشد صنعت خودروهای برقی و زیرساخت‌های انرژی تجدیدپذیر. در سال 2007 چین قراردادی 3 میلیارد دلاری برای استخراج این معدن امضا کرد. اما به دلیل ناامنی و مشکلات سیاسی، پروژه هیچ وقت به طور جدی شروع نشد. حالا با تغییر شرایط سیاسی در افغانستان، احتمال اینکه چین دوباره به این پروژه برگرده زیاد شده. اگه استخراج شروع بشه، میتونه هزاران شغل ایجاد کنه و درآمد میلیاردی برای افغانستان به ارمغان بیاره. علاوه بر ارزش اقتصادی، معدن عینک از نظر باستانشناسی هم مهمه. زیر این معدن یک شهر باستانی بودایی کشف شده که قدمتش به 2000 سال میرسه. این یعنی هر استخراجی باید با احتیاط انجام بشه تا میراث فرهنگی حفظ بشه. افغانستان یکی از غنی‌ترین کشورها از نظر ذخایر طلا و سنگ‌های قیمتی محسوب میشه. معدن طلای زرکشان در ولایت تخار حدود 2 میلیون اونس طلای قابل استخراج داره.
با قیمت فعلی طلا حدود $2000 به ازای هر اونس، ارزش این معدن حدود 4 میلیارد دلار تخمین زده میشه. ولایت بدخشان هم یکی از معروفترین مناطق دنیا برای استخراج سنگ‌های قیمتیه. لاجورد بدخشان بهترین کیفیت جهان رو داره و هزاران سال در سراسر دنیا تجارت شده. حتی فراعنه مصر از این سنگ استفاده می‌کردن. علاوه بر لاجورد، بدخشان زمرد و یاقوت هم داره. زمرد پنشیر به خاطر رنگ سبز خیره کننده‌اش معروفه و یاقوت بدخشان از بهترین یاقوت‌های دنیاست. مشکل اصلی استخراج غیرقانونی و قاچاق این سنگ هاست. بیشتر این معادن توسط گروه‌های محلی کنترل میشن و درآمدشون به دولت نمیرسه. اگه افغانستان بتونه این معادن رو رسمی کنه و مالیات بگیره، درآمد میلیاردی داره. صنعت جواهرات جهانی آماده است برای خرید سنگ‌های افغانستان، اما نیاز به گواهی اصالت و کانال‌های قانونی صادرات هست. شمال افغانستان به ویژه ولایات جوزجان، سرپل و شبرغان ذخایر عظیم گاز طبیعی دارند. بر اساس برآوردها افغانستان حدود 1.6 تریلیون فوت مکعب گاز طبیعی ذخیره داره. بخش زیادی از این گاز در حوزه آمودریا قرار داره. در دوران شوروی گاز شبرغان استخراج و به اتحاد جماهیر شوروی صادر میشد. بعد از جنگ این صنعت متوقف شد، اما هنوز زیرساخت‌های قدیمی وجود داره. پروژه خط لوله تاپی یعنی ترکمنستان، افغانستان، پاکستان و هند یکی از بزرگترین پروژه‌های انرژی منطقه است که قرار بود گاز طبیعی رو از ترکمنستان از طریق افغانستان به پاکستان و هند منتقل کنه. اگه این پروژه تکمیل بشه، افغانستان سالیانه صدها میلیون دلار درآمد از عوارض ترانزیت دریافت میکنه. افغانستان ذخایر قابل توجهی از نفت خام هم داره. حوزه‌های نفتی در ولایات سرپل، جوزجان و فاریاب حدود 1.6 میلیارد بشکه نفت ذخیره دارند. این رقم در مقایسه با کشورهای خلیج فارس کم به نظر میرسه، اما برای یک کشور بدون صنعت نفتی یه شروع خوبه. علاوه بر نفت، افغانستان حدود 70 میلیارد تن زغال سنگ ذخیره داره. این زغال سنگ میتونه برای تولید برق، صنایع سیمان و فولاد استفاده بشه. چین به شدت به انرژی نیاز داره و آماده است تا در استخراج منابع انرژی افغانستان سرمایه گذاری کنه. اگه افغانستان بتونه با چین قرارداد منصفانه ببنده، میتونه هم درآمد بگیره و هم زیرساخت انرژی کشور رو بسازه. حالا به دلیل ششم میرسیم که واقعاً باور نکردنیه. معدن آهن حاجیگک در ولایت بامیان یکی از بزرگترین و با کیفیت ترین معادن آهن جهان محسوب میشه. این معدن حدود 60 میلیارد تن سنگ آهن ذخیره داره که 2 میلیارد تن اون با کیفیت بسیار بالا، یعنی 62% آهن خالص است. ارزش تخمینی این معدن بین 420 میلیارد تا 1 تریلیون دلار برآورد شده. این فقط یک معدنه، اما به تنهایی میتونه اقتصاد افغانستان رو متحول کنه. چرا این معدن میتونه صنعت فولاد جهان رو تغییر بده؟ اولاً چین بزرگترین مصرف کننده فولاد دنیاست و به شدت به سنگ آهن نیاز داره. استرالیا و برزیل الان تأمین کنندگان اصلی چین هستند. اما اگه افغانستان وارد بازار بشه، میتونه قیمت‌ها رو کنترل کنه. ثانیاً کیفیت سنگ آهن حاجیگک فوق‌العاده بالاست. این یعنی کمتر نیاز به فرایند پالایش داره و هزینه تولید فولاد کمتر میشه. ثالثاً موقعیت جغرافیایی افغانستان بین چین، هند، ایران و آسیای میانه اون رو به یک هاب استراتژیک تبدیل میکنه. افغانستان یک مزیت بزرگ جغرافیایی داره که خیلی ها نادیده میگیرن. موقعیت استراتژیکش. افغانستان بین چین، ایران، پاکستان، آسیای میانه و هند قرار داره.
این موقعیت اون رو به یک پل ارتباطی حیاتی بین شرق و غرب تبدیل میکنه. چین داره ابتکار یک کمربند یک جاده رو پیش میبره که هدفش اتصال آسیا به اروپا است. افغانستان میتونه یکی از مسیرهای کلیدی این پروژه باشه. همچنین افغانستان میتونه به یک هاب ترانزیت انرژی تبدیل بشه. گاز و نفت آسیای میانه میتونه از طریق افغانستان به پاکستان و هند برسه. اگه افغانستان بتونه امنیت ایجاد کنه و زیرساخت‌های حمل و نقل بسازه، میتونه سالانه میلیاردها دلار از عوارض ترانزیت درآمد داشته باشه. این دقیقاً همون چیزیه که کشورهایی مثل سنگاپور، امارات و پاناما با استفاده از موقعیت جغرافیاییشون به ثروت رسیدن. یک دلیل که خیلی ها نمیدونن پتانسیل عظیم کشاورزی افغانستانه. افغانستان سرچشمه آب منطقه است. رودخونه های بزرگی مثل آمو دریا، هیرمند، کابل و هریرود از افغانستان سرچشمه میگیرن. این یعنی افغانستان میتونه با مدیریت درست منابع آبی به یک قدرت کشاورزی تبدیل بشه. محصولاتی مثل زعفران، پسته، انار، انگور و خشکبار افغانستان از بهترین کیفیت دنیا هستند. زعفرون افغانستان حتی از زعفرون اروپایی کیفیت بهتری داره و جوایز بین المللی گرفته. اگه افغانستان بتونه زیرساخت‌های آبیاری مدرن بسازه و صنایع بسته‌بندی و صادراتی ایجاد کنه، میتونه یک صادرکننده بزرگ محصولات کشاورزی به آسیای میانه، خاورمیانه و حتی اروپا تبدیل بشه. پروژه کانال قوش تپه که قبلا درباره‌اش صحبت کردیم، میتونه 550,000 هکتار زمین رو آبیاری کنه و تولید کشاورزی رو چند برابر کنه. آخرین دلیل نیروی کار جوان و پر انرژی افغانستان است. بیش از 60% جمعیت افغانستان زیر 25 سال سن دارند. این یعنی یک نیروی کار عظیم و جوان که میتونه موتور رشد اقتصادی باشه. اگه افغانستان بتونه در آموزش و مهارت آموزی سرمایه گذاری کنه، این نیروی کار میتونه در صنایع مختلف مشغول بشه. همچنین هزینه نیروی کار در افغانستان پایینه. این میتونه برای سرمایه گذاران خارجی جذاب باشه. چین، هند، ترکیه، امارات و ایران همه علاقمند به سرمایه گذاری در افغانستان هستند، اما منتظر ثبات سیاسی و امنیت هستند. اگه افغانستان بتونه یک محیط امن برای سرمایه گذاری ایجاد کنه، سرمایه های خارجی سرازیر میشن و اقتصاد به سرعت رشد میکنه. نظر شما چیه؟ آیا افغانستان میتونه این رویا رو تحقق بده؟